درود دوستان، ساعت 2:32 بعد از ظهر وقت واشنگتن دی سی به یک لایو دیگه از کپیتال ریپورت خوش اومدید. در چند ساعتی که گذشته اتفاقات زیادی افتاده است. در مطبوعات آمریکا گزارش میدهند که بیش از 150 هواپیمای جدید آمریکایی در طول چند روز گذشته از آمریکا پرواز کردن رفتن به سمت یک سری از پایگاه که آمریکایی ها به خصوص در اردن و الان این گزارش ها میگه آمریکایی ها به نقطه‌ای رسیدند که حتی از زمان جنگ 2003 هم آمریکا هواپیماهای بیشتری در منطقه داره. و گفتگوهایی هم که من دیدم روی مطبوعات آمریکایی در شبکه‌های مختلف راجع به اینکه مرحله بعدی چه خواهد بود، همه دارن راجع به این صحبت میکنن که این جنگ چقدر مهلت باقی مانده است برای جمهوری اسلامی، به خاطر که آقای ترامپ مدت‌ها پیش برای جمهوری اسلامی یک مهلت داده بود، یک التیماتومی که ایشون هیچ وقت نگفت کیه، ولی همیشه در موردش گمان زنی میشد و گمان زنی ها حول و حوش این روزها بود. یعنی روز سه‌شنبه تا چهارشنبه گمان زنی ها این بود که این التیماتوم به پایان خواهد رسید و دیگه پنجشنبه ببینه طرحی که جمهوری اسلامی میخواد در ژنو ارائه بده شامل چه مواردی است. پیشنهادهایی که خود جمهوری اسلامی قراره بدهد برای اینکه برنامه هسته‌ای، موشکی و نیابتی‌هاش رو کنترل کند. آمریکایی‌ها هیچ پیشنهاد خاصی روی میز نگذاشتند، به جمهوری اسلامی نگفتن دقیقاً باید، گفتن غنی سازی نباید باشه، صفر. و بعد هم گفتن برنامه موشکیتون و کنترل نیابتیاتون باید تغییر بکنه مدیریتش. چجوری تغییر بکنه؟ دیگه اون چیزی که قراره جمهوری اسلامی توی این جلسه بیاد در ژنو بگه و احتمالاً جمهوری اسلامی هم سعی میکنه با یک طرح چند لایه خیلی زمانبره، خیلی سخت از لحاظ راستی آزمایی، سعی کنه آمریکایی ها رو ترغیب بکنه که بیان به یه توافقی در واقع توافقی رو زیرش رو امضا بکنن که به نفع جمهوری اسلامی باشه. بیشتر قاعدتا این خواهد بود. اگر مسئله به اینجا برسه، بعد از اون دیگه صحبت آقایان ویتکاف و کوشنر خواهد بود به دونالد ترامپ که به او بگوین نتیجه این مذاکرات چه شد. آیا نتیجه این مذاکرات ازش میشه چیزی در آورد؟ تا همین الان که ما میشنویم صحبت خود آقای ویتکاف این است که جمهوری اسلامی فقط میاد سر میز مذاکره چیزایی میگوید که در عمل انجام نمیدهد. یعنی ادامه همون حرفایی که قدیما هم زده بودن، یعنی که جمهوری اسلامی دروغ میگوید، تقلب میکند، سعی میکنند زمان بخرند. و این چیزیه که اگر این لحن ملایم آقای ویتکاف از جلوی دوربین دیگه برای رئیس جمهوری آمریکا که ابایی ندارد بگوید دقیقاً چه اتفاقی میافتد و تکلیف رو مشخص خواهد کرد. آیا تو همین چند روزه ما شاهد اولین حمله آمریکا به جمهوری اسلامی خواهیم بود در سال جدید میلادی؟ و دلیلش هم این است که آقای ترامپ امشب ساعت 9 شب به وقت واشنگتن دی سی، حدوداً 6-7 ساعت دیگر، اولین گزارش به ملت خودش رو در دور دوم ریاست جمهوریش در کنگره آمریکا ایراد خواهد کرد. قرار است این گزارش طولانی هم باشد. خدا به داد ما برسد آقای ترامپ همینجوری طولانی نمیخواهد صحبت کند. 50 دقیقه بیشتر از زمانی که بهش دادن همیشه حرف میزند. وقتی میگوید که طولانی است دیگه یعنی باید انتظار داشته باشیم رئیس جمهوری آمریکا تا ساعت 12 شب صحبت کنه. احتمالاً بخشایش برمیگردد احتمالاً به ایران، بخشایش برمیگردد به اینکه این حمله چرا باید انجام بشود. برخی حتی اینجا میگویند در زمان گزارش به ملت حمله رو صادر خواهد کرد و همون موقع در این گزارش خواهد خوند، در حالی که من الان در اینجا در کنگره ایستادم ارتش ما حمله کرده است. بعضیا میگن ممکنه این سناریو باشه و در نهایت در این گزارش به ملت یه بخشایشو حتما به ایران اختصاص خواهد داد. من یه برنامه ویژه شاید راجبش بگذارم، شاید هم بذارم فشرده فردا راجبش حرف بزنم در لایو بعدی
ولی مطمئنا گوش خواهیم کرد، به خاطری که نکات بسیار مهمی خواهد داشت این گزارش به ملت State of the Union که قرار است آقای ترامپ ایراد بکند. این نطق طولانی که خودش میگوید بیشترش راجع به اقتصاد آمریکا خواهد بود، بیشترش راجع به مسائل داخلی آمریکا خواهد بود، ولی بالاخره یه بخشیش راجع به ایران باید حرف بزنه. نمیتونه راجبش صحبت نکنه الان در این وضعیت. و الان امریکایی ها در وضعیتی هستند که نوع حملهشون رو دارن سعی میکنند انتخاب کنند. مسئله نه جرأت عزیزم، به شما این عرض کنم آمریکا خیلی جرأت‌های بیشتر از این داشته در تاریخش، خیلی کارهای گنده تری انجام داده در تاریخش. جمهوری اسلامی هیچ عددی نیست واقعا، و دلیل اینکه آمریکایی‌ها الان منتظرن ببینن مرحله بعدی چه میشود، دلیل اصلیش این نیست که جرأت حمله به جمهوری اسلامی رو ندارن. دلیلش اینه که نمیدونن میخوان چی از این تو در بیارن، سیاست بعدیتون چی هست. و اینم قرار نیست به ماها اعلام بکنن. اگه ما هم قرار بود که توی این قضیه دخیل باشیم که دیگه اصلا داستان خیلی وقت پیش تمام شده بود و جمهوری اسلامی خیلی وقت پیش ساقط شده بود. آمریکایی‌ها منتظرن ببینند نوع حمله که میخوان بکنن آقای ترامپ، نوع حمله که میخواد بکنه چیست، رئیس جمهور چه تصمیمی میخواد بگیرد. دیروز در مطبوعات آمریکایی کلی اومدند گزارش‌هایی نوشتن در نیویورک تایمز، وال استریت ژورنال، CNN، اکسیوس، MSNBC، مبنی بر اینکه مشاوران آقای ترامپ به ایشون هشدار میدهند و میگویند که الان به ایران حمله نکند، حالا به دلایل مختلف. یکی نوشته دلایل اقتصادی، یکی نوشته به دلیل که جنگ منطقه‌ای رخ میده، یکی نوشته به این دلیل، یکی نوشته به اون دلیل. واقعیت اینه که وقتی شما میبینید یک مقاله با کلمات شبیه هم فقط پارافریز شده داره توی مطبوعاتی که همشون مطبوعات جریان اصلی هستند پشت سر هم چاپ میشه، من خبرنگار به شما میگم که این از یه بخشی از داخل کاخ سفید احتمالاً درز داده میشه که میخواد چوب لای چرخ آقای ترامپ بگذاره. وگرنه کسایی که این مقالات رو چاپ کردن در طول یکی دو روز گذشته در آمریکا اسمشون رو میدادن بیرون. وقتی 5 تا 6 تا رسانه جریان اصلی گنده میان و از یک جلسه ای صحبت میکنن که هیچ کدومشون توش دعوت نبودن، جلسه محرمانه ای که آقای ترامپ داشته در یک جایی تو کاخ سفید که حالا ما نمیدونیم اصلا اتاق بیضی بوده، اتاق وضعیت بوده، اصلا کجا بوده، اصلا توی کاخ سفید بوده. و در این جلسه 5 تا 6 تا رسانه جریان اصلی جزئیات دارن که کی حرف زده و کی چی گفته. خب یه نفر از اون تو درز داده دیگه. کی درز داده و چه جوری درز داده؟ فقط خواسته این کارو بکنه برای که تاثیر بذاره روی تصمیم گیری آقای ترامپ که نمیتونه. آقای ترامپ اصلا اهمیت نمیده به اینجور چیزا که در مطبوعات چاپ میشه. یا در درجه دوم سعی کرده شاید سعی کنه جنگ روانی علیه جمهوری اسلامی را بندازه، ارزشی‌ها رو خوشحال کنه، جمهوری اسلامی رو خوشحال کنه که جرئت ندارن، نمیتونن حمله کنن، پس نمیان، خیالشون راحت شه، یک مقدار بیان بیرون، بیان از توی پناهگاهاشون بیرون، از تو سوراخ موش بیان بیرون و اونجا شکارشون بکنن. شاید هم اینه، شاید هم دلیلش اینه که الان اینجوری دارن این حرفو میزنن. اما من هیچ کدوم از این، من همه مقالات خوندم دیروز تا امروز، هیچ کدومشون نه حرف حسابی دارن و فکر میکنم اون چیزی هم که آقای ترامپ پستی که گذاشت تو تروث سوشال که مخصوصا این مقالات اگه میخوندید هی نوشته بودن که ژنرال کین که رئیس ستاد مشترک ارتش هشدار داده و گفته مطمئن نیست و آقای جی دی ونس ازش سوالای چالشی پرسیده و ایشون نتونسته جواب بده و الان توی این شرایط آقای ترامپ اومد یه پست گذاشت تو سوشال، گفت جنرال کین به من گفته این عملیات بسیار ساده است، هیچ مشکلی هم نخواهد بود. این جملهشون این بود که it will be easy to win. برد پیروزی در این جنگ ساده است و نه جنرال کین نگرانی داره نه اعضای کابینه نگرانی دارن. بنابراین این حرفایی که الان زده میشه تو مطبوعات و در مخصوصا مطبوعات جریان اصلی، ببینید همین که من الان میتونم بیام بشینم اینجا برای شما اینجوری
بدون اینکه بخوام سردبیر بالای سرم باشه که برای هر کدوم از این داستانا از من یکی یکی بخواد وقتمو بگیره تو بوروکراسی. مستقیم میام به شما میگم، منبعش رو دارم، خودم خبر خوندم، اینجا رو میشناسم، این شهرم میشناسم، اطلاعاتم راجعش دارم، خیلی راحت میتونم بیام براتون تحلیل کنم. احتیاج به بوروکراسی دیگه ندارم برای اینجور کارا. شما توی مطبوعات جریان هستی نمیتونی همچین حرکتی انجام بدی. یعنی سانسور فقط این نیست که به شما بگن حق نداری این کارو بکنی. سانسور میتونه این باشه که اوه شما یه هفته شیفت شب بیا، اوه کاخ سفید دیگه نمیتونی بگی، آخ اب نداره حالا این هفته رو شیفت شب یا هفته بعد ببینید چی. یا مثلا اوه برنامه پر شده جا نداریم برای مصاحبه با سناتور، برای مصاحبه با یک کسی که شما الان گرفتیم ما وقت نداریم، برنامه پر شده، از یه شهر دیگه ما مهمون گرفتیم، شما هم برو خونه، پول تو که میگیری، که حقوق تو که میگیری. خب سانسور که فقط این نیست که به شما بگن نگو، سانسور این مدل ها هم داره. مدلش اینجوریه که شما یه جاهایی اصلا وقت بهت نمیرسه، اجازه بهت نمیدن بیای حرف بزنی، وقتو پر میکنن، همه جا رو کاور میکنن، به شما هیچی نمیرسه. ولی این داستان اینجا وجود نداره. اینجا یک رسانه‌ای که رسانه بازه، کسی نمیتونه صدای من خاموش کنه یا بهم بگه کجا برو چیکار بکن، خودم مستقیم انجام میدم، احتیاج داشته باشم برم جایی میرم، احتیاج داشته باشم با کسی حرف بزنم میزنم، بوروکراسی بالای سرم ندارم، سردبیر خودمم. و این دست تحلیل ها رو شما فقط از رسانه های مستقل میتونید بشنوید. اگر رسانه های جریان اصلی رو باز کنید انگار کپی پیست خبر رو، حالا میگم با یه پارافریزینگ، یه خورده جملات رو تغییر میدن. رویترز یه چیزی میزنه بعد عین همون رو برمی‌داره سی ان ان میزنه، بعد وال استریت جورنال میزنه، بعد نیویورک تایمز میزنه، همینجوری پله و پله. بعد شما تو 7-8 تا دونه میدیای مختلف اینو شنیدی، بهش میگن اکو چمبر. یه دفعه خانم نانسی پلوسی رئیس سابق مجلس نمایندگان خیلی خوب اینو توضیح داد، روی یوتیوب هم هست، اکو چمبر، که شما یه دروغی رو میای یه جا میگی توی مطبوعات، بعد اون یک شاخه دیگه مطبوعات اینو کاور میکنه، میشه 2 تا منبع، بعد میشه 3 تا، بعد میشه 10 تا، بعد میشه 20 تا. قبل از اینکه شما بخواید بیاید تلاش کنی بگی آقا این دروغ بود یا اشتباه بود یا خبر کامل نبود، کلی مطبوعات اینا تا حالا اومدن کاور کردن، پوشش دادن. حالا شما بیا یکی که اینا رو برو باهاش صحبت کن، سعی کن یکی نامه بزنی بگی اینجاش درست کن، اینجاش غلط بود، حالا تا فردا پس فردا به جواب بدن دیگه. تا اون موقع اثرش گذاشته داستان. و این خبرایی که من دیدم در طول 24 ساعت گذشته تو مطبوعات جریان هستی در مورد تصمیمات آقای ترامپ و مخصوصا هر کدوم که راجع به این جلسه‌ای بوده که میگن با رئیس ستاد مشترک ارتش داشته و معاون اولش و پیت هکست وزیر جنگ و مارکو روبیو، مخصوصا اونایی که این گزارش رو از قول این در واقع به نقل قول از این ملاقات نوشتن، همشون به نظر من دروغه، هیچ کدومشون واقعیت نداره. در یه سری اطلاعاتی که داخل کاخ سفیده توسط یه سری افرادی صورت میگیره که به مطبوعات اطلاعات غلط میدن، مطبوعاتی که باشون دوستن اونا هم میگیرن چاپ میکنن، اون رسانه ها هم پول در میارن، از این کلیک میخورن، تبلیغ پخش میشه موقع اینکه دارن این خبرها رو پخش میکنن و دردسر به وجود میارن برای دولت ترامپ در این زمینه، سعی میکنن چوب لای چرخش بذارن. این چیزی که من توی حدود 24 ساعت گذشته دارم میخونم و میبینم، صحبت ها در مورد این که مهلتی که آقای ترامپ داده به جمهوری اسلامی به پایان رسیده، مهلتش به پایان رسیده، میگن دیگه وقتی وجود نداره، وقتش قرار بوده روز سه‌شنبه چهارشنبه باشه، یعنی امروز و فردا قرار بوده وقتش امروز و فردا باشه. در نهایت هم من متوجهم دوستان عزیزی که لطف میکنن میان می‌نویسن دونیشن میدن، من همه تلاشم رو واقعا میکنم که به بچه‌های ایران این امید رو بدم، ولی امید واهی نه، امید واقعی بهتون بدم. اینجا یه کشوریه شما زندگی نکردید، بچه‌هایی که داخل ایران هم دارم و تبلیغات و دروغ‌هایی که جمهوری اسلامی راجع به آمریکا میگه، چین راجع به آمریکا میگه، روسیه راجع به آمریکا میگه، این دروغ‌ها انقدر زیاده که مردم دنیا خب نمیدونن. شما اگه تو آمریکا زندگی نکرده باشی نمیدونی واقعا این دروغ‌ها شاید واقعیت داشته باشه، شاید اینجوری فکر بکنی. و من کارم اینه که بیام به شما بگم این حرفای دروغ‌های جمهوری اسلامی رو باور نکنید. به چه دلایلی
یعنی فشارها بر آقای ترامپ همینجوری بسیار زیاد هست. یعنی شما فکر میکنید آقای ترامپ الان داره واسه خودش نشسته بدون هیچ دلیلی نشسته عقب و حمله نمیکنه، واقعا سخت‌تر اشتباهی. وضعیت الان فوق العاده برای آمریکایی ها توی یک شرایطی هستن که آماده جنگن. یعنی اگر تعداد هواپیماهایی که الان فقط آوردن تو منطقه با احتساب ناوای هواپیما برای جرالد فورد و ابراهام لینکلن رو حساب کنیم، نزدیک 800 تا هواپیمای جدید آوردن تو منطقه. یعنی در طول یه ماه گذشته از اون موقعی که آقای ترامپ گفت help is on the way 850 تا هواپیما، حالا همشون جنگنده نیستن، سوخت رسان هم کلی داره، هواپیمای ای آی هم توشون هست، هواپیمای تراوری هم توشون هست، ولی 850 تا جنگنده و هواپیماهای جدید آوردن تو منطقه. یعنی دیگه بیشتر از این الان چه کارم میتونه بکنه؟ کار دیگه بیشتر از این نمیشه. هیچ کشوری هم چه قابلیتی نداره در دنیا که ورداره از این سر دنیا 850 تا هواپیما رو بفرسته اون سر دنیا و بخواد یک کشوری رو حمله کنه بهش. هیچ کشور دیگه ای قابلیتش رو نداره. وقت میبره، همه اینا وقت میبره، نیرو میخواد، پرسنل میخواد، کار بوروکراتیک میخواد. دولت کنده. ما هم خودمون ناراضیم. دولت آمریکا یک جوری ساخته شده، پدران این کشور، کسایی که آمریکا رو پایه‌گذاری کردن، همیشه از یک دولت مرکزی میترسیدند. همیشه میترسیدند که یک دولت مرکزی قدرتش انقدر زیاد میشه که مثل اروپا میشه ستمگر. اگه قدرتش زیاد باشه ستمگر میشه، حقوق مردم رو میخوره. اگر هم یه دولت فاسدی باشه باعث میشه کل کشور به هم بریزه. و بعد به خاطر همین دولت رو عمدن یه کاری کردن که بوروکراسی توش زیاد باشه، که طول بکشه، هر کاری خیلی طول بکشه. الان 1000 تا امضا شما احتیاج داشته باشه یه کاری انجام بدید، عمدن برای اینکه قدرت دولت فدرال محدود بمونه. رئیس جمهوری آمریکا، حالا همه میگن قوی ترین مرد جهان رئیس جمهوری آمریکا. خیلی ها میگن اینجوری نیست. بر اساس چیزایی که شما الان در قانون اساسی آمریکا دارید، بله، رئیس جمهوری آمریکا قوی ترین کشور دنیا پشت سرشه، اون درسته، ولی رئیس جمهوری آمریکا با 2 تا پارلمان باید سر کله بزنه. بیشتر نخست وزیرای اروپایی یا رئیس جمهوری اروپایی فقط یه پارلمان دارن. آقای ترامپ 2 تا پارلمان داره، یه مجلس داره، یه سنا. غیر از اون دادگاه ها تو آمریکا مستقلن. هر چی رئیس جمهور دستور بده رو دادگاه میتونه همون لحظه کن فیکون کنه، همون لحظه. دوباره باید برن دادگاه بالاتر دعوا کنن. دادگاه ها میتونن جلوشو بگیرن. بهش میگن checks and balances. این برای این توی آمریکا درست شده در قانون اساسی آمریکا. برای این checks and balances گذاشتن بوروکراسی طول بکشه که رئیس جمهور نتونه تبدیل به یه دیکتاتور بشه. دلیلش اینه. اگه بقیه نشستن فکر میکنن ایشون میتونه این کار رو انجام بده و نمیکنه، اشتباه میکنن. ایشون الان درگیر 1001 چکس اند بالانسز و طول میکشه از لحاظ بوروکراتیک تا بتونه این قضیه رو پیش ببره. من از خدامه، من میگم ای کاش اصلا بهمن 22 بهمن 57 جمهوری اسلامی میرفت. ساعت 10 صبح میگم پیروز شدن، ساعت 11 گورشون رو گم میکردم اگه به ما باشه. ولی در این حال نمیخوام امیدای واهی بدم، نمیخوام ناامید بشید، نمیخوام همش بشینید چشتون با آسمون باشه. دوستایی هستن هی میگن ببر، میگن نصف شب خواب میپرن، میگن زد، چی شد، هر اتفاقی میفتن میگن زد. میفهمم، درک میکنم، میاد نزدیکه بالاخره. تو این چند وقته همه شواهد داره نشون میده که نزدیک خواهد بود. بریم سراغ ویدیوهایی که واسهتون تهیه کردم. به حضور شما عرض شود که راجب پروگرام جدیدی، این یه ویدیوییه که چند روز پیش مکس عزیز گذاشت. یک سری از ویدیوهایی که دولت ترامپ منتشر کرده جدیدن از
این چیزی که بهش میگن UFO یا UAP، بشقاب پرنده یا حالا هر چیزی که شما میگید، ولی بعضیاش جالبه به خاطری که مخصوصا یکیش ویدیوی جدیده که بر فراز خلیج فارسه. اگه من بتونم حالا پیداش کنم، طولانیه یه تیکش. این یه ویدیوی جدیدیه، اگه ببینید اینو تو برفراز خلیج فارس گرفتند، تازگی آمریکایی‌ها گرفتن. اون 3 تا نقطه رو اگه درست ببینید 3 تا نقطه است داره پرواز میکنن و با یه نظمی یکی میره عقب یکی میاد جلو، یه جوری انگار از حضور همدیگه آگاهی دارن در حالی که حرکت میکنن و عقب جلو میشن. و این جزء ویدیوهای جدیدیه که منتشر کردن از UFO، بشقاب پرنده. میگن شاید پهپادهای روسیه، شاید پهپادهای چینی، شاید پهپادهای خود آمریکایی هاست. یه بخشی داره به یه بخش دیگه نشون نمیده. Make this playful little movement as if it drops back in the formation and then comes forward again. But again, this is a military film piece of UAP footage designated by our Department of Defense or Department of War now. بنابراین این چیزی که دارن الان توضیح میدن، میگن این یه ویدیویی که ویدیوی میلیتریه، یعنی ارتش آمریکا گرفته و منتشر کرده به تازگی. همونجوری که گفتم بر فراز خلیج فارس گرفته شده. ویدیویی که از یه 3 تا موجود پرنده است که به نظر میاد یعنی حرکاتشون به نظر میاد خیلی عجیب باشه. مدلی که دارن با همدیگه ارتباط دارن، یکی میره عقب 2 تا میاد جلو، و انگار که با همدیگه یه ارتباطی دارن 3 تاشون با هم و به صورت مثلث هم بودن. اگه ویدیوشو ببینید دوباره تو برنامه مکس راجبش صحبت میشه و بعد مکس کلی صحبت میکنه در این ویدیو جدیدش راجب انواع و اقسام پهپادهایی که آمریکایی‌ها جدیداً دارن استفاده میکنن در منطقه. از زمان جنگ اوکراین پهپادها تبدیل شدن به یکی از مهمترین سلاح‌ها و تجهیزات جنگی. یعنی واقعاً یک جوری وارد شدن پهپادها دنیای جنگ رو متحول کرده در طول 3-4 سال گذشته. همه الان دارن میرن به سمت پهپادهای جدید و دلیلی هم نداره که بیان نشون بدن بگن ما چه چیزایی داریم، چه چیزایی نشون میدیم. این هم یه سری سیستم‌های راداری جدیدی که دارید میبینید روی خودروهای زرهی آمریکایی نصب میکنن. هم سیستم رصد و رادار داره و سیستم لیزری داره که این پهپادها رو بتونه با لیزر بزنه. و تو این چند وقته هم آمریکایی‌ها نشون دادن که قدرتشون برای ساخت تعداد بالای پهپاد بسیار زیاده. یعنی الان صحبت از این میکنن که تا پایان ماه جولای مثلا حدود 1 میلیون پهپاد داشته باشن توی خلیج فارس. 1 میلیون پهپاد داشته باشن آمریکایی‌ها. وقتی شما 1 میلیون پهپاد داشته باشی بر فرازه کشوری، اون موقع میتونی واقعا دیکته کنی بهش. یعنی بعد لایه‌های پهپادی هم دارن، یعنی پهپادهای خیلی بزرگی دارن که اونا 50-60 هزار پا بالای سطح زمینه، بعد 30,000 پا، بعد 10,000 پا، بعد پهپادهای خیلی ریز کوچک. بعضیاشون اصلا پهپاد هم نیستن، یه سری رباتن یا میکروفونن، پخششون میکنن تو جاهای مختلف و بعد هر دور که این پهپاد رد میشه باهاش ارتباط برقرار میکنه و اطلاعات بشه. 1 میلیون پهپاد به نظر میاد کافی باشه برای ایران. 1 میلیون پهپاد منطقی به نظر میاد، رقم منطقی به نظر میاد برای اینکه بخواد مساحت کل ایران رو کاور کنه. خیلی سپاسگزارم از دوستانی که تا این لحظه با برنامه بودن. 5431 نفر الان لایف هستن با ما، در این لایو رو میبینم. خیلی دلم میخواد بدونم که از کدوم شهر هستید. شهر کرد اولیش رو روشن کرد: کرمان، نورآباد، ممسنی، سمنان، نروژ، اصفهان، سراب، نیشابور، میشیگن، دوسلدورف، بیرجن، شیراز، بهشهر، قزوین، تبریز، ایلام، مسکو، لوزان، مشهد، تنسی،
بابل، کوپنهاگ، پونک، تهران، تورنتو، لندن، الی، تفرش، اصفهان، محمود آباد، مازندران، گلستان، الهیه دکتر حسابی یادش بخیر، هامبورگ، رضوانشهر. دکتر حسابی میشد زیر تجریش، درسته؟ شمرون، خرم‌آباد، کهریزک، شاهی، عراق، تالش، بلژیک، الهیه پل رومی. الهیه پل رومی میشد سمت اون خیابانی که الان شده شریعتی. بیرجند، فرانکفورت، چاله سرخ، I don't know where that is. هلند، کرج، نروژ، گرمسار، سیستان، آکلند، نیوزلند، تهران، جنت آباد، سیاتل، دالس، رشت. یک انرژی میدید به من وقتی میگید از چه شهرهایی میاد، واقعا کیف میکنم. به حضور شما عرض شود که در مورد اینکه چی انتظار داشته باشیم در طول 24 ساعت آینده، من امشب گوش به زنگم State of the Union دقیقاً گزارش به ملت آقای ترامپ 6 ساعت دیگه است، ساعت 9 شب به وقت واشنگتن دی سی، الان 2:58 بعد از ظهر، و انتظار من دارم که راجع به ایران صحبت کنه. اگر بیاد توی این State of the Union بگه حمله شروع شده، من تعجب نمی کنم، ولی من انتظار ندارم که جنگ به این زودی اتفاق بیفته با ایران. انتظار ندارم به این دلیل که میدونم که آمریکایی ها در حال مرور یه سری از برنامه هاشون هستند و ممکنه الان هم یه حمله آقای ترامپ بکنه، یه ضربه خواهد بود، بعدش عقب خواهد نشست و آخرش هر چقدر که به مردم آمریکا هم بخواد نگه اینو، یا هر چقدر که بیاد یه سری تصاویر دیگه هم، اینم فکر کنم قبلا دیدی، این تصویر رو بهتون نشون دادم قبلا. اینی که میبینید یه موشک هلفایره که توی دریای سرخ، اون قرمزه هلفایره، توی دریای سرخ شلیک کردن به یک چیزی که میگن UFO. موشک بهش خورده ولی کمونه کرده رفته یه طرف دیگه و اونم هیچ چیش نشده. یه تیکه دیگه بذارم ببینید. اینو نمیدونم دیدید یا نه، البته جدید نیست. Mentions that's a solid move. I mean, it's fun to watch. It's just you can't help but just be in awe. Call it resting. No aircraft, some sort of a feat, somewhat. Max Hellfire UAP footage. So it looks like to me some sort of MQ-9 that's tracking it. ببین موشک بهش میخوره کمونه میکنه، میبینی؟ الان آهستش میکنه. موشک هلفایر همونی که قاسمو کتلت کرد، ولی اینو کتلت نکرد. نه تنها کتلت نکرد بلکه کمونه کرد رفت یه طرف دیگه. Don't know if this is one that had that or if it was just one that was going to explode or one with the warhead disabled, so it's just kinetic. I would think it was just a kinetic one. این همون تصویر که می‌بینید هلفایری که قاسمو کتلت کرد، داره قاسمو نشون میده اونوریش، ولی تو این و این تصویری که تو کنگره نشون داره بشقاب پرنده بود، UFO بود، UAP بود، چی بود این که کمونه کرد؟ موشک هلفایر و ازش در واقع کمونه کرد و اصابت نکرد، درست منفجرش نکرد. عرض می‌کردم در موردی که آقای ترامپ می‌خواد چیکار کنه، من تصورم اینه که ایشون یه ضربه بزنه و برگرده. ممکنه ایشون تا حالا به مردم امریکا اینو نگفته باشه و حالا هم نخواد به مردم امریکا اینو بگه، ولی بالاخره مجبور خواهد شد که نیروی نظامی در ایران پیاده کنه. این واقعا از ابتدا هم مشخص بود که باید یک بخشای از جمهوری اسلامی رو با پیاده کردن نیروی نظامی از اون کشور اخراج کرد. اونا یک مش اشغالگرن، واقعا رفتارشون مثل اشغالگر است، واقعا رفتارشون شبیه اشغالگرانه و هیچ تفاوتی ندارن با یه نیروی اشغالگر. در نهایت باید با یه نیروی نظامی اونا رو ریخت بیرون و الان آقای ترامپ فعلا هر کی ازش میپرسه میگه نه نیروی نظامی که پیاده نمیکنیم، میریم یه دو تا بمب میزنیم برمیگردیم، نه هیچی، فقط هواپیما رو گذاشتیم دور و برشون. ایشون الان نمیتونه بره بگه، ولی آخرش به یه نقطه‌ای خواهد رسید
مطمئنم با این وضعیتی که داره ادامه پیدا میکنه که نیروی نظامی مجبور میشه پیاده کنه. برای نیروی نظامی حداقل فعلا 100,000 تا سرباز کم داره تو منطقه. 30-40,000 تا سرباز کارشو جواب نخواهد داد. باید تعداد بیشتری سرباز بیاره تو منطقه تا بتونه جمهوری اسلامی رو بزنه کنار. از دانشگاه ها خبرهای زیادی میرسه در ایران، پرچم‌های شیر و خورشید دارن برافراشته میکنن تو دانشگاه. اینم از اون چیزایی که اصلا شما اگه 5 سال پیش به ما میگفتی پرچم شیر و خورشید تو ایران بالا کنن، یعنی ما میگفتیم خواب و خیال میبینیم. من خودم همیشه از کودکی، حالا دور و بریام همینطور، خانواده پهلوی رو دوست داشتیم و سلطنت طلب و پادشاهی خواه بودیم، ولی از کودکی شما حتی جرئت نمی‌کردی صدای اینو در بیاری که پادشاهی خواهی، اسم خانواده پهلوی رو بیاری، چه برسد به اینکه پرچم شیر و خورشید افراشته کنی. و اینم بگم دلایل اینکه شما می‌بینید این همه پرچم شیر و خورشید در ایران زیاد شده، یه سری کانون‌ها و گروه‌هایی هستن از پادشاهی خواهان، خیلی هاشون در همین آمریکان، با منم در ارتباطن، زنگم میزنن، بعضی وقتا اطلاعات هم به من میدن. توی ایران خودشون یه سری گروه ها شروع کردن از اروپا، از آمریکا ارتباط گرفتن با هم دیگه. خود ایرانیا به صورت واقعا خودجوش اینا با هم دیگه متحد شدن، با هم دیگه وصل شدن و شروع کردن. یکی پرچم نمیدونم پارچه‌شو میاره، یکی نمیدونم دوختشو میزنه، یکی یه کار دیگه شو میکنه و اینا شروع کردن این پرچم‌ها رو پخش کردن. من که ایران رو ترک کردم بیادم نمیاد اصلا کسی پرچم شیر و خورشید داشت در ایران، اصلا اگرم داشت که به کسی نشون نمیداد به هیچ وجه. و من دوستانی داشتم و خودم هم مثلا پرچم آمریکا داشتیم. پرچم آمریکا رو میتونستی بخری پیدا کنی، چون اینا میخواستن برن خودشون پرچم‌های آمریکا رو آتیش بزنن واسه این تظاهرات‌ها. بنابراین مثلا تو میدون منیریه من یادم مثلا یه جایی بود پرچم و اینا میفروختن، داشت پرچم آمریکا هم بود که اینا میرفتن آتیش بزنن، ما میخریدیم خونمون نگه می‌داشتیم. پرچم آمریکا بود ولی پرچم شاهنشاهی و شیر خورشید اصلا وجود نداشت. و شما الان میبینید دمشون گرم بچه‌ها در ایران توی دانشگاه پرچم شیر خورشید افراشته میکنن. اصلا فکرشو میتونست کسی بکنه به اینجا برسه. اینا رو هم ببینید یه خورده امیدوار شید، یعنی ببینید که این تغییرام داره اتفاق میفته. فقط به نیمه خالی و نیومد و چی شد و دیر شد و الان نمیزنه و فقط به نیمه خالی نگاه نکنیم هیچ کدوممون، منم نکنم. هممون باید هوای همدیگه رو داشته باشیم، به هم انرژی بدیم، هممون باید ورزش بکنیم. باور کنید من همین هیکل الکی که دارم باید روزی 45 دقیقه ورزش کنم، روزی، هر روز باید ورزش کنم که میکنم، مجبورم. تازه همین هیکلی که هیچی نیست و روی مغز و روانتون تاثیر میگذاره. هر کاری که میتونید بکنید، اگه شده توی گله جام هستید، نه دنبل دارید نه هالتر، بالا پایین هم بپرید تا عرق کنید، ضربان قلبتون بره بالا، اون خمودگی از تنتون بیاد بیرون. ورزش کردن خیلی مهمه و همه باید سعی کنیم ادامه بدیم، قوی باشیم، سعی کنیم ادامه بدیم و امیدوار باشیم. میاد، کمک هم میاد، به زودی هم میاد. باز هم دمتون گرم. یک لایو دیگه کپیتال ریپورت فردا برمیگردم. امشب گوش خواهم کرد استیت آف دی یونیون رو. اگه دیدم آقای ترامپ صحبتاش طولانیه در مورد ایران، یه برنامه ویژه میذارم برای صبح تهران، وگرنه فردا در کپیتال ریپورت دیگه با شما خواهم بود. تا برنامه بعد، فعلا بدرود.